بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خداوند یکتا و بی همتا. ارجمندان عزیز، بیننده های خوب تلویزیون آریانا، امید میبرم یک بار دیگه پای گزارش های ما با صحت و تندرستی کامل نشسته باشین. ارجمندان عزیز، شما را خوش آمدید میگم به تماشای یکی از گزارش های دیگه ما. بازم از ولایت کاپیسا در یک جای خیلی مقبول قرار داریم. یکی از کسانی را که در این منطقه بلدیت کامل داره، استاد هستن، معلم هستن، سرمعلم هستن. امروز از اینا آشنا میشیم، بعدا اینا ما را همکاری میکنن، همراهی میکنن تا بازار سابقه دیوالی را بریم چکر بزنیم و اندک معلوماتی که با خود دارن با ما شریک بسازن. یک بار دیگه سلام بر شما و خود معرفی بکنید. سلام بر شما و به تمام بینندگان تلویزیون آریانا. اسمم غلام مصطفی فرزند احمد شاه، سرمعلم مکتب متوسطه اسد عثمان، باشنده قریه رحمان خیل ولایت کاپیسا، مرکز کاپیسا. بسیار زیاد تشکر استاد. میریم سر اصل گپ. اینجا قبرستانی است یا ادیره است؟ مربوط به کدام مردم است؟ مربوط به کدام قریه است؟ این قبرستانی مربوط قریه دیبابالی رحمان خیل قلعه کونه کاکا خیل قرار داره. این تقریبا در یک موقعیت، یعنی در قلب چند قریه قرار داره؟ بله در قلب چند قریه است که هر قریه میتونه امو کسانی که فوت میکنه بیارن اینجا دفن بکنن. بله مشخص به یک قریه نیست. مشخص با یک قریه نیست و او بغلش و پشتر از قبرستانی کدام قریه است؟ این درختایی که معلوم میشه خیل قریه تاج محمد خیل. ساکارای تاج محمد خیل. تاج محمد خیل میفهمین کی بوده؟ نه اونقدر معلومات، اما میفهمین که به نام تاج محمد خیل یک کسی به نام تاج محمد خان بود قبلا. بله. شاید که مو آدم دیگه به نام تاج محمد خیل از بررسی همون مردم هستی. بسیار تشکر. و وقتی او طرفتر نگاه میکنیم باز کجاست؟ اوجا قریه رحمان خیل است که قریه شماست. بله. بسیار تشکر. وقتی اندک دور میکنیم باز کدام قسمت است؟ باز قریه قروتک ریگروان قرار داره. قروتک اما ریگروان هم در اون قسمت هاست دیگه، در اون پشت سراست. دیر شده از رحمان خیل ریگروان است. بسیار خوب. باز وقت دور میکنیم این قسمت ها که پشتر از این خانه سفید میشه تقریبا. این قریه کاکا خیل است، مربوط کاکا خیل میشه. کاکا خیل هم جوار قریه رحمان خیل است. بله بسیار خوب. و وقت روبرو نگاه میکنیم باز کدام قسمت است؟ بازار کنه دیبابالی. بازار کنه دیبابالی. بله. و اما بازار چیز که میگن دکانای دیوالی که میگن اونم قسمت است. همون قسمت است بله. بازار کنه دیبابالی از این پل سای شروع امتداد داره تا یک قسمت بازار به نام بازار کنه دیبابالی است. بسیار خوب استاد. بریم که پیشتر بریم از نزدیک وقت هر جایی ببینیم با زیبایی خود داره. فصل پاییز یا خزان از زیبایی خود درختای اختیار کرده. بله فصل خزان. ولایت کاپیسا میگن یکی از ولایت های است که خیلی زیبایی و مقبولی خاص داره هر قسمتش. بله دیگه فصل تابستان و فصل بهار که بیایی بسیار زیبایی های خاص هر داره. فصلش زیبایی خود داره. هر فصلش زیبایی خاص داره ولی فصل بهار و فصل تابستانش خوب زیبایی قشنگ و درباره از دریا بگوین، از کجا سرچشمه میگیره؟ جوی میگین یا دریا میگین شما اینجا؟ میره به نام فعلا به زبان عامیانه ما شما به نام سای میگوین ولی پدرای ما به نام قول سنجن یاد میکنن که در سابق همین قبرستانی هم که سبب ازی شده که چون که سیل رو بود همین منطقه را سیل میبرد ولی هر قدر کدن نتونستن که دیگه ایجا کاری بسازن همین جسدا را همیجا دفن کردن تا سای این طرف آمد و این زمین به نام قبرستان شد. در زمستان ها فکر میکنم آب زیاد داره و فصل بهار. فصل بهار به این سیلاب میه. پسان فصل خزان که میایه باز آبش کم میشه. بسیار خوب. اینمی فکر میکنم از این پل که تیر میشیم ما تازه یا اینمی پل در حقیقت دهلیز بازار دیوالی. بله از این پل به طرف شروع بازار اینمی جاست. شروع بازار است بله. این بازار کنه دیوالی. این بازار کنه دیوالی موقعیت لب سای گفتم شما. موقعیت لب سای هدفتون هم لب جوی است. نه لب سای. این که دیوالی میگن چرا دیوالی میگن این رو میفهمید؟ او قدر معلومات دقیق نداریم. فکر کنم که هدفشون خوی رقم نیست که دی خو اما قریه یا روستا همه تو از والی که میگه دی بالا تو را یک چیز نبوده باشه. شاید همه تو یک پروگرامی بوده باشه. بسیار خوب.
و از جمع دکانا و یا امو ساختمانای خیلی قدیم اونمو چند دو دکان مانده. شاید قدامت شما یک 50 سال باشه. شاید همین یک 50 سال 60 سال شاید شده باشد این دکان ها. 50 60 سال. حتی پشترش بیخی ویرانه است. بام هم نداره. نه باغ هم نداره. بله. شما چه مدت زی در کاپیسا در کل زندگی میکنید یا در قریه رحمان خیل زندگی میکنید؟ وقت تولد تا به فعلا ساکن. همیشه که به دنیا آمدین مثلا شما چند سال هستین فعلا؟ 34 ساله. 34 ساله. شما 25 سال پیش باید دارین. 25 سال پیش قدر بازار پر جمع و جوش نبود. نه بازار پر جمع و جوش نبود. تو قدر سرک خامه بود. یک چند تا دکانه بود. تو قدر بازار نبود که دیگه بازار پر جمع و جوش باشه که قسم کالا بازار دیوالی بازار پر جمع و جوش است. تشکر. بیاین پیشتر بریم. باشین کامرای ازی کاکا گپ بزنیم. سلام. شما خوب هستین؟ زنجیره. چقدر وقت میشه دکان دارین اینجا؟ 16 سال شد. 16 سال شد. 16 سال پیش هم قدر دکانای زیاد نبوده دیگه. نه. نان قاق میفروشین؟ میخرین؟ بله. و بود تو چبلق کنه. بله. کاروبارتان خوب است؟ خوبه. از کدام قریه هستی اصلا؟ ملازات خیل. ملازات خیلش کدام طرف است؟ سر کلینیک. سر کلینیک. چند ساله شدی؟ یعنی 48 هستم. 48 است. بله. نو ماندی مگر. تشکر. دو طرف سرک البته زمینای شخصی مردم است. بله. دولتی نیست. از سرک کنار سرک بالا و پایان زمین شخصی مردم است همش. اینجا اجازه بلند منزل و تعمیر چیزا است؟ بله اجازه بلند منزل و تعمیر است. کسی اگر تانست بتونه اگر کسی توانایی امکانات داشته باشه. ابرای کاکا گپ بزنیم. کاکا سلام. چطور هستین؟ میگن نجاری کسب یا مسلک نوح علیه السلام است. پیشی پیغمبری است. بشک که از دیگه در این فرصت دیدمی شب و روز خود چیزی به ما درک نیست. کار نیست، غریبی نیست. یعنی رقمی درک نیست. نه پیسه درک نیست. برکت چطور است؟ برکت خوب است که روز میچلانیم به یک سختی به یک مشکل. از امو جوانی تال را اینمی کار میکنی؟ اینمی کار میکنیم. نه سابقه خوب بود؟ سابق خوب بود دیگه. حالا خود چوب قیمت هست این کار غریبی نیست. از کدام قریه هستی؟ از قلعه سید خان. قلعه سید خان. چند سال است اینجا دکان داری؟ دیگه 7 سال بیشه. 7 سال؟ پیش از او کجا کار میکردی؟ پیش از او کابل در مزار کابل. کابل در کجایش بودی؟ کابل دیگه در سر کوتل اونجا کار میکنم. سر کوتل خیلی خانه. چاشنان خوردین یا نه؟ نه. چی میخورین؟ هر چیزی که خدا از خانه میارن؟ از خانه میارن. خواه. تشکر کاکا زنده باشی. این راه زگه که به قریه ها وصل شده. نه این راه قدر راه عمومی نیست. دیدم یک چند خانه رفته در قریه وصل نشده. راه عمومی اون طرف است. راه عمومی پیش است. بیشتر است. این راه هدف هم دیگه به زمینای زراعتی خوب وصل شده. یا این راه با زمینای زراعتی. باغ و اینه میگه باغ اینجا هست یا نه؟ باغ در این باغ اگر است چه نوع میوه ها زیاد پیدا میشه؟ میوه انگور است. زیادتر میوه انگور و زردالو و سیب و توت و چهارمغز. توت و چهارمغز و همینطوری چطور. بسیار خوب. کاکا چی میکنه چطور؟ ای رقم سلام. خوب هستی؟ بخیر. خوب نجار هستی؟ بله در این هفته چطور گرمی نمیکنه؟ خوب گرمی متوسط است. نام خدا یک ذره آباد هم هستی؟ بله. خسته کن نیست کار؟ نه. باشنده کجا هستین؟ باشنده ولایت کاپیسا مرکز. خود مرکز. بله. چند سال از اینجا کار میکنین؟ یک 10 سال شد. 10 سال شد. خیر ببینین. بخیر باش. زنده باشین. کفاشی امام الدین. هدفشون همو بودوزی دیگه. دوزی است. این کلچای کاپیسا خیلی زیاد مشهور است. همین کلچای مانند خانگی که جور میکنن. ولی کلچای سیاد زیادتر مشهور است. کلچای سیاد. کلچای بازار سیاد. هم بازار سیاد هم بازار دیگه چی میگن؟ شرکت. گلبار شرکت. همون کلچا مشهور است. یا هم بسایز هم ما جور میکنن ولی او کلچا معروفتر است. بله.
کیفیت کلچه بازار شرکت و بازار سیاد ندارم. خب بازار صندلی شروع شده بخاطر زمستان نزدیک است. بعض زمستان دیگه رسید دیگه بعضیا صندلی موندن بعضیا در حالت صندلی ماندن است. ببانن. خب بازار غریبانه است. خوب است بازار یک به مردم غریب خب بازار اقتصادی است. یگان زوراوری و قلدری است در این سایه یا نه؟ فضل خدا نه خدا را شکر و قدر زورگوی همین کار خوب است نه کمی زورگیری و زورگیری و توری گپ ظالما سر مظلوما ظلم نکنن. از نه از طرف شب بعضی خدا ناترسا یگان پیشواگیری و دوزی و اختطاف میکنه. همین دکانم ببینین دکان قدیمی معلوم میشه. شما ببینین این صاحب شما پیشتگی از شماست. سلام خوب هستین انشالله. خب روغنیات برای موتر میفروشین. بله. این دکان خیلی قدیمی است. شما از مسابقه بودین یا نو گرفتین؟ نه این دکانای پدری بود دیگه کامو تو از پدرای خودتان؟ بله بله. اوه، چقدر جالب. دکان معلوم میشه پخسایی سگ رقم. گلاس گلس ها خشت هم استفاده نشده. نه چوبش هم همون چوب خوب قدیم از است. مقدمات بله. کاربر خوب است بس. خوب است میشه خدا را شکر. این دروازه سابقه است یگان دوزی بگه پا باز. نه فضل خدا اهمیت خوب است اینجا. نماز هم خواندی معلوم میشه واند نماز سوار است. بله جای نماز آورد. چاشت خوردین چیزه؟ نخوردیم خب شما هم که مهمان ما شوید قیمانان نوشید. از خانه نان میاریم. همین خانه نزدیک است این خانه. نان تندوری است یا داشی؟ نه تندوری است. تندوریش خوبش والله. چی کنیم چاشت همیشه نباشه مثلا. نه دیگه ما خودت کی وقت داریم که زنده باشین. ما باید بریم این بازار رو طی کنیم. بخیر باشید. خداحافظ. با امان خدا. مردمای قریه یا کسایی که در دهکده ها زندگی میکنن دلشان قلبشان بزرگ است. بله یاد اگر نان است شکر فضل خدا دیقانی خانه از خانه پدری دیگه مردمای بود غم میمون نداشته باش. مردمای بیالایش هستند. چیزی که تیار بود میگه چیزی که تیار است از یار است. اما مردمای یک ایده اگر روزگارکشان هم ایده خوب باشه مگر هم روزگار قلبشان چندان خوب نیست. او داریم در مجموع هر رقم مردم هر داریم. رقم مردم است. جنگل تر و خشک خود داره. کاگل است فکر میکنم. بله فرهنگ کاگل در کاپیسا هنوز هم زنده است. اینجا هم ظروف کرایی. حتما کدام محفل بوده خدا کنه محفل خوشی بوده باشه. دوباره ظرفا را آوردن و ظرفا را شستن آماده ازی است. اگر کسی میخواد بازم ظروف کرا بگیرن میتونن بیاین از اینجا ظروف کرا بگیرن و ببرن دوباره پس بیارن بازم اینامشون بازم اینمی کاروبار است دیگه. بله اینمی کار از شماست. سلام خوب هستین؟ خوب خاص بخیر. کجا برده بود ظرفا را که پس آوردن؟ پورا مادراقی برده بودیم آوردیم ششته میشه. محمود راقی بود. بله محمود راقی. یعنی مرکز. مرکز بله. چی گونه مراسم بوده؟ مراسم خوشی بوده؟ بله عروسی بود. صحیح عروسی بوده یا عروسی گگ بود؟ نه در عروسی بود دیگه صحیح. کدام دیگار آوردن؟ دیگه ازبکی. دیگار چیز ماندن یعنی؟ نه خلاص شد. سابق خوب بود یک زیر میگرفت وایش هم آورد باز با ظروف کرایی. بله بله. چند دانه قوری برده بودن؟ غوری یک نیم ساعت دانه برده بودن. 3.5 ساعت اوه در قوری 2 نفر میشینن؟ بله یاد 2 نفر میشینن 3.5 ساعت 700 نفر یا خبر کردن. بله بله 700 نفر شد. غیر از اینکه چقدر قوری خودشان داشتن. بله حالی عروسی ها بیخی یک کمک خردتر شده 200-1.5 نفر میکنن برو وقت. خوب دیگه. خودت عروسی کردی؟ از جیب خود دیده. خودت عروسی کردی؟ نه خیر. چند نفر میخوایی؟ چقدر از قومتان؟ قوم ما دیگه زیاد از دیگه. تقریبا یک 2.5 ساعت 3 ساعت باشه. 2.5 ساعت 300 بله هنوز معلوم نیست که جانب مقابل کی است. بله از از او بود چه میشه. نو دیگه باز این همسایه خودم خبر میکنه. وقتی که پیسه از جیب خودشون نمیره. این فرهنگ در افغانستان است. عروسی بچه‌شون شون 200 نفر میخواد عروسی دخترشون شون 500 نفر. نه شکر خدا در این مردم اطراف عروسی دختر بچه فرق نمیکنه. همش پر جمع جوش است. بیش از 1700 نفر اشتراک میکنه در محفل ما. سال و سرود باز می باشه. اکثر جا می باشه اکثر جا نه. یک ختم میکنن. بله محفل اسلامی آن زیادتر میگیرن. تشکر زنده باشین. زنده باشین. بیننده گزارش ویژه ما از بازار کهنه دیبالی ولایت کاپیسا هستیم.
همین طرف هفته و برآمد بریم که ازارت تکر شویم. یعنی هم دکانت. سلام علیکم. کاکا چطور هستین؟ قراری است نام شما چی است؟ سید آمد کاکا سید آمد. این بچه که بخیر ملت کردی. اما تو که معلوم ای جوان چشمکایش پر آمد. بچه تست یا نواسید؟ بچه امی آخری سو پیش بعد از این دگام است. نه یک نگام است خیلی پس کرکی نیست. نه چی گناه کرده بود؟ میگو با دروغ میگو پیسه رو بیارم تو پیسه رو بیارم نه خب پیسه رو به بیادرم دادی. اما چی کرده پیسه را؟ میگو مال خریدیم چند بوده؟ 20 روپیه 20 روپیه. نام چی است؟ رومان رومان؟ او رومان چی نام مقبوله. مکتب میخونی؟ صنف چند؟ صنف دو صنف دو. خب پیسه رو چی کردی نال راسته بگو؟ گرفت اگم بیادرم خورد زیاد لطت کرد یا کم؟ ای کم لط کرده باش خیره. کم کم؟ خب منتظر زیاد شما هستید منه؟ آفرین. بخیر مکتب هم میخوایی که خلاص کنی؟ آفرین. باز پنتون هم میخوانی یا نه؟ میخوایی باز چی کاره شوی؟ دکاندار میخوایی شوی مثل پدرت؟ آفرین آفرین آفرین. بچه کار لط نکنین مگرم. زنده باشین. هنوز هم در ولایت دوردست و یا دهکدا این رواج است که باید تفلکای خردسنه بزنن. رواج تهدید. اما به حد ابتداییش یا به حدی که درست است تشویق و تنبیه باشه، نه ای که ازت زیاد شه. ای بچگک نام چی است؟ نام چیست؟ رحم الله چی؟ رحم الله رحم الله. چی میخوری؟ زیادم او که نشان بتی؟ نشان بتی؟ سمیانک است. پیسه از کجا کردی؟ پیسه کی دادید؟ نمیگی؟ مکتب میخونی؟ مکتب میری؟ نه نمیری مکتب؟ چرا؟ ولی بچه که مکتب میره خودت چرا نمیری؟ شاملت نکرده؟ او میخوایی مکتب بری؟ خوش داری مکتب بری؟ آفرین. مسجد میری درس خواندن؟ چی میخوانی در مسجد؟ سپاره میخوانی؟ درست کجا رسیده؟ بچه یک تحت تاثیر قرار گرفته. دکانای ظروف کرایی دیدیم در این بازارها زیاد است. زیادتر است. چرا مسجدها ظروف خودشان نداره بر قریا؟ نه مساجد ندارد. اینقدر ظروفی که ضرورت مردم است. بسیار کدام مسجد داره و او هم چون که اهمیت و قدر تامین نیست شاید که امور در محوطه مسجد ببانن شاید دست ببریش یا گم شوه یک مشکلاتی داره. من یک چیز را راستی شنیدم میگن که لوبیای کاپیسا بسیار لوبیای خوبش است. بله یا لوبیا کاپیسا همینجا پیدا میشه. شاید پیدا شه نمیشه نمیگوشی. اینمی لوبیای اصلی خود کاپیساست؟ این لوبیای اصلی خود کاپیسا است. عجب. چقدر مقبول است. همین خامش از خوردن زتا. باشه صدا کنم صاحب. شما خودتان خود زمین ها نداشتین از این چیزا؟ داشتیم کشته بودیم از این لوبیا. شما لوبیا رو میشناسین؟ بله خوبی و لوبیا خرابشه؟ رو خوب. از این کدام لوبیای درجه اول خواد بود؟ از این هم که درجه اول است بعضی دانه‌های در قیمت داری. شما خود نخواد بفهمین. در قیمتش 700 7,500 تا 800 8,500 این قدر است نرخ لوبیا در کاپیسا. به خاطر که گفتن لوبیای قزاقستان هم است، لوبیای روسیه هم است، لوبیای ایرانی هم است، اما لوبیای کاپیسا و لوبیای قندوز از کل لوبیا ها سر است. بله قیمتش هم گفتن بالاست. بلندتر است. فکر میکنم لوبیای کپسولی میگن ایره. بله یا لوبیا کپسولی یا لوبیا سرخ لوبیا این نیست لوبیا.
در ولایت کاپیسا دخترها به مکتب میرن. بله یا دخترها به مکتب میرن. از طرف خانواده مشکل وجود نه از نداره. طرف خانواده هیچ کدام فضل خدا کدام مشکل ممانعت وجود نداره برای طبقه اوناز در رفتن مکاتب یا به طرف وظیفه. بله. ظروف کرایی میبینیم چندین دکان هست اینجا. من مردم زیاد معامله دارن. بله. خب یکی مثل شهر کابل واره یا شهرهای بزرگ واره قسم نیست که بچه ها تا سن زیاد منتظر باشن که عروسی کنن. در سن خورد زود عروسی میکنن. این تعلق دیگه به مو اقتصاد خانواده ایش داره. بعضیا در سن خورد، بعضیا در سن بالاتر. هر کدامش دیگه تعلق به مو اقتصاد خانواده ایش میشه. کسی که اقتصادش برابر است شاید در سن 18 و 17 و در سن 20 بچه به نسبت به شهرها در اینجا زودتر. در اینجا زودتر است. بله. خب دوستان عزیز تشکر از اینکه شما بیننده گزارش ما از بازار قدیم دیبالی بودین. انشالله فردا و پس فردا دیگر روزها دیگر بخشای گزارش‌های ما را از بخشای دیگه شهر بازار دیبالی شاید به دست نشر سپرده شد و شما همچنان بیننده خواهد بودین. استاد از شما هم خیلی تشکر که تا این لحظه ما را همراهی کردید. زحمت کشیدید تا به اینجا آمدید از حال احوال ما مردم رنجیده پرسان کردید. تشکر از شما و تشکر از بینندگان شما. خدا نگهدار. خداحافظ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.